این خمیر هواخشک برند داسه. در اصل برای ساخت مجسمه استفاده میشه، ولی ما میتونیم باهاش لوازم دکوری، دیوارکوب و چیزای شبیه اونم درست کنیم. من یه مقدار خمیر از قبل دارم. البته همون موقع وقتی یه تیکه از خمیر رو برداشتم، توی بسته‌بندی خودش کامل پیچیدم تا هوا وارد بسته‌بندیش نشه. دوباره گذاشتمش تو پلاستیک و الان دارم دوباره استفاده میکنم. همونطور که میبینید بعد از این که از بسته‌بندی خارج میشه کاملا نرم و نیاز به ورز دادن نداره. این خمیر نیاز به کوره و فر نداره. در تماس با هوا و در مجاورت با هوا شروع میکنه به خشک شدن. اصلا نباید اونو تو کوره و فر بذاریم و کار خیلی خطرناکیه. یه مقدار از خمیر رو جدا میکنم، شروع میکنم به لوله کردن خمیر. توجه کنید همه قسمت‌های این لوله‌ای که درست می‌کنید باید ضخامتش به یک اندازه باشه. بعد با هر وسیله‌ای که اطرافتون دارید شروع کنید به تقسیم کردن خمیر به تیکه‌های کوچیک و یک اندازه. هر تیکه از خمیر رو باید گرد کنید. میتونید خیلی کم از آب برای صاف کردن روی خمیر استفاده کنید، ولی سعی کنید آب و قاطی خمیر نکنید. بعد با سوزن یا هر وسیله و ابزاری که مناسب میدونید داخل اونو سوراخ کنید. اندازه سوراخ بستگی به نخی داره که میخواین بعداً ازش استفاده کنید و ازش رد کنید. و اندازه و شکل اونم بستگی به سلیقه خودتون داره. یه نکته در مورد خمیر داس بهتون بگم. خمیر داس و همه خمیرهای هواخشک ضد آب نیستن و قابل شستشو نیستن. جنس اونا مثل سفال و مجسمه میمونه که فقط پاکشون میکنیم و تمیزشون میکنیم و مثل اجسامی مثل ظروف لعابی ضد آب نیستن و قابل شسته شدن نیستن. مقاومتشون هم شبیه همون مجسمه ها و ظروف سفالی است. نه خیلی راحت با تماس دست میشکنه، نه اونقدر محکمه که دیگه خیلی بهش ضربه محکمی وارد کنی یا پرتش کنید نشکنه. خب 24 ساعت اجازه میدیم تا کاملا همه مهره‌ها خشک بشه. بعد از اینکه مهره‌ها خشک شد با سنباده سطح روش رو صاف میکنیم. همونطور که میبینید بافت و شکلش شبیه مهره‌های سفالی شده. دقت کنید به جای اینکه تو مرحله ساخت به خمیرتون آب زیادی اضافه کنید برای صاف کردن و مقاومت خمیرتون رو کم کنید، تو این مرحله میتونید سطح کارتون رو به راحتی با سنباده صاف کنید. راستی این خمیر رو میتونید از لوازم تحریریا، لوازم هنریا بخرید یا اینکه توی گوگل سرچ کنید و فروشگاه‌ها و پیج هایی که فروش آنلاین دارن رو پیدا کنید. بعد از اینکه تمام مهره‌ها رو سنباده زدید با دستمال مرطوب اونا رو تمیز کنید. چون تو مرحله رنگ‌آمیزی این خاکه ها با رنگتون قاطی میشه و رنگتون رو کدر میکنه. بعد از اینکه همه مهره‌ها رو تمیز کردید با رنگ اکریلیک شروع کنید به رنگ کردن. من میخوام از طیف آبی برای رنگ مهره‌ها استفاده کنم، برای همین تو پالت هم رنگ آبی میریزم. به رنگ اول کمی سفید اضافه میکنم و مخلوط میکنم. به رنگ دومی یه مقدار آبی تیره اضافه میکنم و به این یکی یه مقدار بنفش اضافه میکنم. به بعدی یه مقدار سبز اضافه میکنم. و آخری هم میذارم همون آبی اصلی بمونه. حالا شروع میکنم به رنگ کردن مهره ها. دقت کنید بهترین رنگ برای رنگ‌آمیزی خمیر داس و همه خمیرهای هواخشک همین رنگ اکریلیکه، چون مقاومت خوبی داره در برابر رطوبت. البته به این معنا نیست که ضد آب باشه، ولی اگه عرق کنید یا کمی مرطوب بشه رنگ پس نمیده. اما وقتی از گاش استفاده میکنید با کوچکترین رطوبتی رنگ پس میده. البته شما میتونید بعد از اینکه رنگتون خشک شد روی کارتون روغن جلا یا وارنیش یا رزین هم بزنید که یه لایه کارتون رو براق‌تر و مقاوم‌تر میکنه، ولی بازم به این معنا نیست که ضد آب میشه، فقط مقاوم‌تر میشه. حلال رنگ اکریلیک هم آبه.
مهره ها کامل خشک شد. حالا میخوام تبدیلشون کنم به گردنبند. خب من از نخ دستبند میخوام استفاده کنم که بهش نخ زرگری هم میگن. ضخامت نخ من 8 میلیمتره و تو هر رول 50 متر نخ داره. شما هر نخی که دوست دارید و به کارتون میاد میتونید استفاده کنید. خب نخ رو دولایه کنید. بعد در حالت دولایه باید اندازه‌ای که دوست دارین گردنبندتون باشه یه 10 سانتی متر بیشتر برش بزنید. بعد سر نخ رو داخل گیره قرار بدید که محکم بشه. من یه گیره کاغذ محکم داشتم، میخوام ازش استفاده کنم. شما از هر گیره‌ای که دوست دارید میتونید استفاده کنید. گیره رو با کمک چسب 5 سانتی به میزم میچسبونم. خب من 3 متر نخ جدا میکنم. البته اندازه نخ بستگی به میزان بافتتون و اندازه گردنبندتون داره. برای گردنبند من 3 متر اندازه خوبیه. حالا وسط نخ رو پیدا میکنم و زیر نخ اصلی قرار میدم، جوری که شبیه یک به اضافه میشه. بعد نخ اصلی رو به میزم چسب میزنم و ثابت میکنم. حالا نخ سمت راست رو میارم روی نخ اصلی. بعد نخ سمت چپ رو میارم روی نخ سمت راست. حالا باید از این فضایی که ایجاد شده رد کنم. نخ رو از زیر همه نخ‌ها عبور میدم و از این فضا میارم بیرون و محکم میکشم. همین کار رو برای نخ سمت چپم انجام میدم. این بار نخ سمت چپ رو میارم روی نخ اصلی. بعد نخ سمت راست رو میارم روی نخ سمت چپ. حالا باید از این فضایی که ایجاد شده رد کنم. نخ رو از زیر همه نخ‌ها عبور میدم و از این فضا میارم بیرون و محکم میکشم. این کار رو تا آخر ادامه میدم. یک بار از سمت راست، یک بار از سمت چپ. نخ سمت راست رو میارم روی نخ اصلی. بعد نخ سمت چپ رو میارم روی نخ سمت راست. حالا باید از این فضایی که ایجاد شده رد کنم. نخ رو از زیر همه نخ‌ها عبور میدم و میارم بیرون و محکم میکشم. نخ سمت چپ رو میارم روی نخ اصلی. بعد نخ سمت راست رو میارم روی نخ سمت چپ. نخ رو از زیر همه نخ‌ها عبور میدم و از این فضا میارم بیرون و خوب میکشم. اگه یه موقع وسط کارتون یادتون رفت که سمت چپ بودید یا سمت راست، میتونید به آخرین بافتتون نگاه کنید. باید از سمتی شروع کنید که یه برآمدگی داره. دقت کنید الان برآمدگی سمت راسته، پس باید از سمت راست شروع کنم به بافتن. ببینید الان برآمدگی اومد سمت چپ. خب هر چقدر که دوست داشتید بافتید، بعد مهرهای گردنبند رو به ترتیبی که میخواین توی گردنتون قرار بگیره بچینید. خب من میخوام گردنبندم به این شکل قرار بگیره. بعد از همین بالا شروع میکنم یکی یکی مهره ها رو عبور دادن. کنار دستم قرار میدم که از روی اونا نگاه کنم و اشتباه نکنم. برای اینکه به راحتی مهره از نخ‌ها عبور کنه، سر دوتا نخ رو با کمک حرارت یکم آب کنید تا به هم دیگه بچسبه و به راحتی از مهره ها عبور کنه.
یه نکته همینجا بگم، اگه نخ شما بدون الیاف پلاستیکی باشه، مثل نخ کاموا، نخ کوبلن یا نخهای الیاف طبیعی، تو این مرحله ذوب نمیشه، بلکه فقط میسوزه و دود میشه و به درد این کار نمیخوره. پس از این مدل نخها برای بافت گردنبند و دستبند استفاده نکنید. حتما باید توش الیاف پلاستیکی داشته باشه، چون جلوتر از قابلیت سوختن و ذوب شدن و پلاستیکی بودنش بیشتر هم استفاده میکنیم. وقتی مهره رو از نخا عبور دادید، شروع کنید دوباره همون بافت رو زدن. یک بار از سمت راست، یک بار از سمت چپ. هر چقدر که دوست دارید این کار رو ادامه بدید تا نوبت مهره بعدی بشه. اگر احیانا کمی سوراخ مهرهاتون تنگ بود، سوزن سایز بزرگ رو بردارید، چند بار از مهره رد کنید تا یکم باز بشه. البته همون تایمی که دارین مهره ها رو درست میکنید، باید سایز نخی که میخواین ازش رد کنید و در نظر بگیرید. دوباره مهره رو از نخ عبور میدم و به بافتن ادامه میدم. شما با این روش هم میتونید گردنبند درست کنید، هم دستبند. حتی میتونید از مهره استفاده نکنید، تنها با بافتن دستبند درست کنید که من تو آموزش‌های قبلی کامل دستبند بافت رو بهتون آموزش دادم. شما حتی میتونید انواع مهره ها و پلاک ها رو با طرح و شکل های مختلف با خمیر داس درست کنید و توی زیورالات مختلف ازش استفاده کنید. من ساخت گوشواره با خمیر داس و تو ویدیوها و آموزش های قبلی بهتون آموزش دادم. خب من مهره وسط هم عبور دادم، بقیه بافت دقیقا به همین ترتیبه، منتها مهره ها رو باید به صورت قرینه عبور بدید، به این شکل. خب بافت من تموم شد، حالا نخ سمت راست و چپ و قیچی میکنم. البته از ته قیچی نکنید، یه چند میلیمتر بالاتر قیچی کنید. بعد با فندک نخ رو ذوب کنید و به بدنه گردنبند بچسبونید. برای گره گردنبند شما میتونید از 2 تا روش استفاده کنید. یا مثل این دستبند گره کشویی بزنید که من خیلی برای گردنبند این گره رو پیشنهاد نمی کنم. بیشتر برای دستبند هست و من تو ویدیوهای قبلی و آموزش دستبند کامل این گره رو بهتون آموزش دادم. روش بعدی این که از قفل و زنجیر استفاده کنید. که 2 تا مدل بست داریم. اولین بستای گرد هست که بهش گیره سربندم میگن. یه مدل دیگه هم بست هست که این شکلیه، بهش گیره سربند کتابی میگن. جفتش هم برای این کار ما مناسبه. خب این بست یا گیره گرده، همونطور که میبینید وسطش یه سوراخ داره. نخا رو از سمت برجسته عبور میدم. اول یکم با دست کج میکنم، بعد با کمک انبر دست کامل فشار میدم تا محکم بشه.
حالا با کمک یه حلقه فلزی قفل رو به گیره وصل میکنم. به این شکل. برای اون سمت دوباره گیره گرد رو اول وصل میکنم. و این بار با کمک حلقه فلزی زنجیر رو به گیره وصل میکنم. اینم از نتیجه کار من. خودم خیلی دوستش دارم. ممنون میشم شما هم نظرتون رو برام کامنت بذارید. اگر این آموزش رو دوست داشتید و براتون مفید بوده حتما لایکش کنید. پیج منو سابسکرایب کنید برای ویدیوها و آموزش‌های بعدی.